سلام به همگی. امروز میخوایم بریم سراغ یه موضوعی که شاید اسمش رو شنیده باشید ولی شاید دقیقاً ندونید چیه. موضوعی که همین الان داره دنیای ما رو زیر و رو میکنه، اینترنت اشیا یا همون IoT. بیایید با هم ببینیم این شبکه عظیم از دستگاه‌های متصل دقیقاً چیه، چطور کار میکنه و قرار آینده هممون رو چطور شکل بده. یه لحظه با من تصور کنید، دنیایی رو تصور کنید که همیشه یه قدم از شما جلوتره. انگار که تمام نیازهای شما رو از قبل حدس میزنه و همه چیز رو برای راحتی شما آماده میکنه. این دیگه داستانای علمی تخیلی نیستا، این دقیقاً همون آینده‌ایه که اینترنت اشیا داره همین الان برای ما میسازه. و اینا فقط مثالای خیالی نیستن، نه. اینا سناریوهای کاملا واقعی‌ان. فکرشو بکنید، سیستمی که میفهمه شما تو راه خونه اید و قبل از رسیدنتون دمای خونه رو دقیقاً همون چیزی که دوست دارید تنظیم میکنه. یا وقتی دستتون پر از خریده و به در نزدیک میشید، قفل در خودش هوشمندانه براتون باز میشه. این همون دنیای یکپارچه هوشمندیه که داریم در موردش حرف میزنیم. خب بریم سراغ بخش اول. دنیای ما پیش بینی شده. بیاید یکم عمیق‌تر به این ایده جذاب نگاه کنیم. خیلی خوب. حالا که یه تصویری از این آینده داریم، سوال اصلی اینه. این IoT که این هم ازش حرف میزنیم اصلاً چی هست؟ ببینید، تعریفش خیلی ساده تر از چیزی که به نظر میاد. ما داریم اشیاء کاملا معمولی دور و برمون رو به اینترنت وصل میکنیم. و منظورم از اشیاء واقعا هر چیزیه، از ساعت مچیتون گرفته تا ماشینتون، یخچال خونه یا حتی گلدونای توی بالکن. این اتصال به این دستگاه‌ها اجازه میده که با همدیگه و با ما حرف بزنن و دائما اطلاعات رد و بدل کنن. برای اینکه این مفهوم یکم ملموس‌تر بشه، یه مثال عالی داریم که به احتمال زیاد همین الان تو دستتونه یا کنارتونه. گوشی هوشمندتون. حالا نکته جالب اینجاست. به تنهایی هیچ کدوم از این سنسورها کار خیلی عجیب و غریبی نمی‌کنن. GPS فقط موقعیت رو میگه. ژیروسکوپ فقط جهت رو تشخیص میده. اما وقتی با هم کار میکنن، یه سیستم فوق‌العاده هوشمند و یکپارچه به وجود میاد که تجربه کاربری ما رو متحول میکنه. اینترنت اشیا در واقع دقیقاً همین ایده رو گرفته و اون رو در یک مقیاس غول‌آسا، یعنی در مقیاس کل دنیای ما پیاده کرده. خب، حالا که فهمیدیم IoT چیه، سوال مهمتر اینه. اصلا چرا باید برامون مهم باشه؟ چه دردی از ما دوا میکنه؟ ببینید، این مثال واقعاً تکون دهنده است و نشون میده که IoT چطور میتونه جون آدما رو نجات بده. تو حالت عادی اگه یه نفر تو خونه تنها باشه و حالش بد بشه، کلی زمان حیاتی تا رسیدن کمک از دست میره. اما با IoT مانیتور سلامتی اون فرد خودش مشکل رو تشخیص میده. به طور خودکار به بیمارستان خبر میده و آمبولانس در حالی اعزام میشه که تمام داده‌های حیاتی بیمار رو داره. یعنی وقتی بیمار به بیمارستان میرسه، تیم پزشکی از قبل کاملاً آماده است. این میتونه تفاوت بین مرگ و زندگی باشه. یه نقل قول خیلی جالب است که میگه اینترنت اشیا اساساً وابستگی متقابل انسانها را برای تعامل، مشارکت و همکاری با اشیای اطرافمان گسترش میده. این جمله خیلی قشنگ فلسفه پشت IoT رو توضیح میده. یعنی چی؟ یعنی ما آدما همیشه به هم وابسته بودیم. درسته؟ حالا داریم این وابستگی رو به اشیای دور و برمون هم تعمیم میدیم تا با کمک هم یه محیط امن‌تر و کارآمدتر بسازیم. خیلی خوب، ایده واقعا بزرگیه، ولی این سیستم پیچیده تهش چجوری کار میکنه؟ مکانیزمش چیه؟ کل ماجرا رو میشه تو 3 مرحله اصلی خلاصه کرد. مرحله اول، اتصال. یعنی اول از همه اشیا و سنسورهای مختلف رو به یک پلتفرم مرکزی وصل می‌کنیم. بعد میریم سراغ مرحله دوم، تحلیل. یعنی داده‌هایی که از این همه دستگاه میاد رو جمع‌آوری و آنالیز می‌کنیم تا به یه نتیجه مفید برسیم. و در نهایت مرحله سوم، یک پارچه سازی. یعنی این سیستم هوشمند رو به سرویس‌های دیگه وصل می‌کنیم تا کارها به طور خودکار انجام بشن. این همون مرحله یک پارچه سازی است که گفتم، ولی توی مثال روزمره. فرض کنید قهوه ساز هوشمندتون که به اینترنت وصله تشخیص میده که دانه‌های قهوه‌تون داره تمام میشه. خودش بدون اینکه شما کاری بکنید میره و از آمازون براتون همون قهوه همیشگی رو سفارش میده. همه اینها بدون اینکه شما اصلا روحتون خبردار بشه. پس همه اینها ما رو به کجا میبره؟ خب جواب روشنه، به سمت آینده هوشمندتر. آینده‌ای که توش مزیت‌های اصلی این تکنولوژی خودشون رو به وضوح نشون میدن. ببینید، در نهایت هدف IoT اینه که زندگی ما رو راحت‌تر و بهتر کنه.
چجوری؟ خب با استفاده بهینه‌تر از منابع در زمان و هزینه ظرفه‌جویی میشه. با خودکار کردن کارهای تکراری و خسته کننده ما میتونیم روی مسائل مهمتر و خلاقانه‌تر تمرکز کنیم و با سیستم‌های امنیتی یکپارچه خونه‌ها و شهرهای امن‌تری میسازیم. همه اینها یعنی ساختن دنیایی که کارآمدتر و هوشمندتر برای ما کار میکنه. و همه اینا ما رو به یه سوال آخر و خیلی مهم میرسونه. حالا که داریم دنیایی میسازیم که به جای ما فکر میکنه و برای ما کار میکنه، ما چطور انتخاب میکنیم که با این دنیا ارتباط برقرار کنیم؟ نقش ما به عنوان انسان تو این دنیای فوق پیشرفته و متصل قراره چه تغییری بکنه؟ این آینده‌ایه که همه ما در شکل دادنش نقش داریم. ممنونم که همراه بودید.